به نام خدا و عرض سلام خدمت دانش آموزان عزیز. فصل 2 رو قسمت عددهای گویاش رو دوباره با هم مرور میکنیم. اگر یادتون باشه جلسه قبل عددهای گویا رو گفتیم و مجموعه هایی که مشخص کرده بود رو به 3 زبان کلامی، نمادین و محور بهتون نشون دادیم. گفتیم که عددهای طبیعی بیشتر یا مساوی 3 که به نماد ریاضی اینطوریه و 3 4 5 بخوام رو محور نشون بدیم این نقطه های سبز یا دایره های سبز میشن. و قسمت دوم این که اگر x عضو اعداد حسابی باشه یا کوچکتر مساوی 2 باشه 0 و 1 و 2 هست که میشه عددهای حسابی و کوچکتر مساوی 2 و عبارت ها رو با هم پر کردیم. نامساوی x بزرگتر مساوی 3 برای کدام یک از عددهای زیر درست است؟ گفتیم بهتون برای 3 4 و 5 هست و بین 1 دوم و 1 سوم چند تا کسر میتونیم بنویسیم. روش‌های مختلف رو با هم بررسی کردیم. روش اول رو بهتون گفتیم که صورت و مخرج رو در اعداد 2 و 3 ضرب کردیم و 2 شیشم و 3 شیشم شد 4 دوازدهم و 6 دوازدهم که بین 4 و 6 5 دوازدهم بود و همینطور اعداد رو اضافه کردیم. روش دوم روش میانگین گرفتن بود که 1 دوم و 1 سوم جمع کردیم تقسیم بر 2 کردیم که شد 5 دوازدهم. همین کار رو دوباره میتونیم اینجا انجام بدیم. روش سوم هم به این صورتی که میایم صورت با صورت و مخرج با مخرج جمع میکنیم که میشه 2 پنجم و دوباره همین کار رو هم میتونیم اینجا انجام بدیم بشه 3 هشتم و 3 هفتم. و ادامه دادیم این بحث رو با کسرها که بین 2 کسر بیشمار کسر میشه پیدا کرد با هم استدلالی که انجام دادیم و مجموع عددهای گویا رو نمیتونیم با نوشتن عضوها نشون بدیم چون بین هر دو عضو دوباره یه عضوی هست. مجموع عددهای گویا رو نمیتونیم رو محور نشون بدیم چون بین عددهای گویا عددهایی که بعدا بهتون میگیم اسم اعداد گنگ و عددهای گویا رو به صورت نمادین بخوام معرفی کنیم Q مساوی A به اوم به قسمی که A به عضو Z و به 0 نباشه. کار در کلاس ها رو براتون نوشتیم و توضیح دادیم و کسرها رو هم همینطور براتون از کوچیک به بزرگ نوشتیم که به صورت اعشاری نوشتیم یک نوعش هم به صورت مخرج مشترک گرفتیم بین این مخرج ها و صورت ها رو با هم مقایسه کردیم. که این روش سومه که هم مخرج کردن بین 2 تا کسره و اون کسری بزرگتر میشه که صورتش از دیگری بزرگتر باشه که اینجا 25 و 18 25 از 18 بزرگتر. ماشین حساب هم گفتیم که تبدیل به اعشاری میکنیم و مقایسه میکنیم. کسرها رو تقسیم کردیم به کسرهایی که تبدیل میشن به اعشاری مختوم، متناوب ساده و متناوب مرکب که اونها رو هم براتون توضیح دادیم و نکته هاش هم براتون گفتیم که الان میبینید که نوشته میشه 1 سوم میشه متناوب ساده. چرا؟ چون رقم 3 به طور متناوب چی میشه؟ تکرار میشه و انتها نداره. ولی 1 پنجم متناهی یا مختومه چون میشه 2 دهم و بعد 2 صفره که همونجور که میبینید براتون توضیح داد. اعشاری‌های متناوب با یه خطی معرفی میشن که به جای اینکه این 3 تکرار بشه 0 3 و 1
و خط میکشیم به اسم 3 بار میشناسیم اینو، یعنی 3 داره تکرار میشه. یا مثلا 7 ششم که میبینید 1 ممیز 1 6 تکرار میشه، میبینید متناوب مرکب که میشه 1 ممیز 1 6 بار که یعنی 6 تکرار میشه. کار در کلاس ها رو بهتون گفتیم که اینا رو حل کنید و خودمونم براتون حل کردیم و متناوب ساده رو بهتون متناوب ساده متناوب مرکب رو براتون توضیح دادیم. و نکته هاش هم گفتیم که به چه حالت پیدا میشه وقتی که مخرج اونها بعد از ساده کردن فقط 2 و 5 داشت، متناوب مختوم بود، کسر اشاری مختوم بود و اگر ساده نمیشد میشد متناوب بعد ساده شدن تو مخرج که از غیر از 2 و 5 بود میشد متناوب ساده و علاوه بر 2 و 5 عدد اولی دیگه بود میشد متناوب مرکب. خب اعداد حقیقی رو یه توضیح راجع بهش بدیم. یه 5 تا عدد بین 1 و 2 معرفی کنید و آنها رو روی محور نمایش دهید که باید بین 1 و 2 عددهای رو مشخص کنیم. حالا برای جلسه بعد براتون میگیم که اینها چجوری مشخص میشه.